سلام دوست عزیزم، به کانال خودتون، کانال گلچین شیرینی خوش آمدید. توی این ویدیو قراره با هم پخت یک رولت سریع و خوشمزه و آسون رو یاد بگیریم. پس اگه دوست داری پخت این رولت ساده و راحت رو یاد بگیری، تا انتهای ویدیو همراه من باش. برو بریم. ابتدا 4 عدد سفیده فریز شده داریم. زرد و سفیده تخم مرغ از هم جدا کنید. مواظب باشید زرد وارد سفیده نشه. ظرفی که سفیده داخلش میریزید تمیز باشه و ظرف همزنتون هم چرب نباشه. سفیده رو داخل فریزر قرار بدید تا کاملا سرد بشه. بعد که سرد شد داخل همزن میریزیم و شروع میکنیم به هم زدن. زمانی که سفیده کف کرد و فرم گرفت، شکر رو کم کم بهش اضافه میکنیم. شکرتون هم حتما دونه هاش ریز باشه و درشت نباشه. هم میزنیم تا جایی که سفیده کاملا فرم بگیره و از ظرف نریزه. اطراف ظرفتون هم یکم تمیز کنید که اگر شکری حل نشده حل بشه. بعد مجدد یکم با همزن میزنیم. 3 عدد زرده تخم مرغ داریم. 1 قاشق عسل یا شربت بار. زمانی که خواستیم زرده تخم مرغ رو به سفیدمون اضافه کنیم، آروم آروم اضافه میکنیم و هم میزنیم و در حد 60 ثانیه زرده رو میزنیم. اگر زرده رو زیاد هم بزنیم باعث میشه سطح رولت ما چسبنده بشه. پس از 1 تا 60 بشمارید و همین مقدار کافیه که زرده‌تون با سفیده زده بشه. اطراف ظرف هم تمیز کنید که زرده‌ای نمونه که بوی رولت شما بوی زخ بگیره. اینجا 1 قاشق عسل یا شربت بارم بهش اضافه میکنیم، فقط به خاطر اینکه یک رولت خوش رنگ داشته باشیم. اگه ویدیو منو دوست دارید خوشحال میشم که کانال منو ساب کنید و ویدیو منو با دوستانتون به اشتراک بذارید. با لایک و کامنتاتونم به من انرژی بدید تا ویدیو آموزشی بیشتری برای شما دوستان عزیزم ضبط کنم. خب بعد از اینکه زرده و شکرم خوب هم زدیم و ذره از موادمون باقی نمون، وانیلم بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. و در نهایت آرد داریم و بیکینگ پودر. خب اینجا یک کم دیگه من زردمو میزنم که ذرات شکر که حل نشده حل بشه. بیشتر از 60 ثانیه زدن زرده طول نکشه. حالا همزن رو باز میکنیم و میریم که آرد و بیکینگ پودر طی 2 مرحله آروم و به حالت دورانی با این موادمون مخلوط کنید. حواستون باشه اینجا زیاد موادتون رو هم نزنید، چون اگه موادتون رو زیاد هم بزنید باعث میشه که مواد شما حالت تسمه بگیره و اون پف و حالتش خودش رو از دست بده و شما نتونید یه رولت خوب رو تجربه کنید. خیلی آروم به حالت دورانی آرد رو با موادتون مخلوط کنید. هم بزنید تا کاملا آرد توی این موادمون حل بشه. خب دوستان عزیزم، ما وقتی که مواد رو آماده کردیم نیاز داریم به یک سینی لبه کوتاه 30x40 که کف سینیمون رو با کاغذ کاهی میپوشونیم و با روغن جامد کاغذ کاهیمون رو چرم میکنیم. کاغذ کاهی از کاغذ روغنی بهتره، راحت‌تر از رولت جدا میشه و اینکه مقرون به صرفه تر هسته و میتونید راحت باهاش کار کنید. کاغذ کاهی هم میتونید کیلویی از لوازم قنادی‌ها تهیه کنید. فقط موقع هم زدن آرد با این مواد دقت کنید. ببینید من سینیمو کاغذ کاهی انداختم، با روغن جامد چرب کردم. حالا این مواد رولتمو داخل سینی میریزم و مواد خوب توی سینی یک دست میکنم. یک نکته که اینجا وجود داره صاف بودن و یک دست بودن مواد رولت داخل سینیه، چون اگر مواد رولتتون رو خوب یک دست داخل سینی باز نکنید باعث خوش شدن یک قسمت بشه و موقع پیچیدنش شکننده میشه، خراب میشه. پس روی این قسمت وقت بذارید. اگه دوست داشتید با دست میتونید راحت این مایه رو
طرح کنید یا اگرم دوست نداشتین با همین لیستک و یک کاردکی خوب مواد رولتتون رو داخل سینی صاف و یک دست کنید. بعد که صاف و یک دست کردید سینی رو 3 بار روی میز بکوبید. فرتونم از قبل با آخرین درجه با حرارت 280 درجه نمیدونم آخرین درجه که فرتون داره روشن کنید، بذارید خوب داغ بشه. شیرینی رولت لطیفه نوخامه کیک یزدی از شیرینی‌های هستن که نیاز به بالا بودن حرارت فر دارن، یعنی هر چی که فر شما داغ‌تر باشه نتیجه کار شما بهتر میشه. چون رولت ما بیشتر از 15 دقیقه دیگه نباید داخل فر بمونه. حالا شما به مدت 10 تا 15 دقیقه باید این رولت رو داخل فر قرار بدین تا سطحش پخته و طلایی بشه. خب ببینید من خیلی آروم با کاردک سطح رولت ما صاف و یک دست میکنم که یه جاش نازک‌تر و یه جاش ضخیم‌تر نباشه. رولت رو داخل فر گذاشتم، پخته شده، از فر میارم بیرون. یه کمی که از دما افتاد و خنک شد یه سینی برمیگردونم روش، میذارم کاملا سرد بشه. بعد از اینکه سرد شد یک کم پودر شکر روی سطح نان رولتتون بزنید و صافش کنید. پودر شکر اضافی هم بریزید. این کار باعث میشه که اگر سطح رولت شما وقتی روی یک سینی یا روی کاغذ برمیگردونید نچسبه. یک سینی رو میذارم و نان رولت ما از سینی جدا میکنم و روی پشت یک سینی دیگه قرارش میدم که بخوام خامه کشیش کنم. من اینجا 2 تا کاغذ انداخته بودم کف سینی، چون این سینی ها به مرور زمان نازک میشه و توی فر یکم میسوزه. پس سعی کنید 2-3 لایه کاغذ قرار بدین که این مشکل براتون به وجود نیاد. حالا یکم کف رولتمون هم گرفته که میتونین رندش کنید و این سیاهی رو بردارید. حالا سطح کارمون رو خامه فرم گرفته میزنیم. خامه فرم گرفته رو قبلا توی ویدیو آموزشش رو براتون گذاشتم که چجوری خامه رو فرم بدین. حالا باید خوب این خامه رو به صورت یک دست روی نون رولتمون صاف کنیم. بعد که صاف کردیم از یک قسمت نان رولت شروع میکنیم به رول کردن رولتمون. خوب رولتتون رو بپیچید که خامه و کیک به هم بچسبه و فضای خالی نداشته باشه. توی مرحله میتونید رولتتون رو فریز کنید یا اگر عجله داشتید نیاز نیسته دیگه میتونید تزیینش کنید. خب ما اینجا اضافیش هم برش میزنیم. بعد یه مقدار خامه سطح رولتمون میکشیم. بعد با یه دونه تلق این خامه رو خوب صاف میکنید. شما میتونید رولتتون رو به مدل‌های مختلفی تزیین کنید. من اینجا یه مدل ساده قنادی رو برای شما دوستان عزیزم آموزش دادم که راحت بتونید توی خونه این رولت خوشمزه و جذاب و سریع و درست کنید. خب حالا با یه دونه تلق روی کارمون میکشیم تا این خامه سطح رولتمون صاف و یک دست بشه. اگه خواستید فقط یک لایه خامه داشته باشه میتونید یکم آبم اسپری کنید، بعد خامه سطح روی رولتتون رو صاف کنید. من اینجا یه مقدار بریلوی پرتقالی روی سطح خامه میکشم و با تلق اینو صافش میکنم. اگه تا اینجای ویدیو من همراه من بودید از شما سپاسگزارم. با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدین و خوشحال میشم کانال منو ساب کنید و همراه همیشگی من باشید. خب حالا ما با یه تلقی خیلی راحت بریلو رو صاف میکنیم. بعد بذارید داخل فریزر این رولتتون حدود 1 ساعت بمونه. بعد بیارید بیرون. حالا با مقداری پودر پسته، پودر نارگیل یا شکلات هر چی که دوست داشتید تزیین کنید. بعد با یه چاقوی اره‌ای هم رولتتون رو برش بزنید و داخل کاغذ مخصوص بذارید و میل کنید. اگه دوست دارید شیرینی خامه بیشتری رو یاد بگیرید توی ویدیو بعدی آموزش یه لطیفه به روش قنادی خیلی خوشمزه و راحت رو داریم. پس منتظر آموزش لطیفه و بقیه شیرینی خامه دیگه هم باشید. یک سری نکات هم داخل کپشن براتون نوشتم که میتونید ببینید و هر کجا سوالی داشتید بپرسید.